وسط چی بود؟ این وسط باید بگم سلام من اومدم دوباره با این ویدیو دیگه. توی این ویدیو میخوام بهتون 2 مدل مو یاد بدم که هر 2 تاشو هم میتونید زیر روسری انجام بدید، هم این که بدون حجاب انجامش بدید که هم خیلی راحته هم خیلی قشنگه و در واقع هر 2 مدلش با یه مدل انجام میشه. یه ذره شاید پیچیده باشه حرفی که زدم، ولی وقتی که ویدیو رو نگاه کنید متوجه منظورم میشین. یه مدلش اینه، یه مدلش هم اینه. اگر دوست دارید که یاد بگیرید چجوری این 2 مدل خوشگل رو درست بکنید که خوشگل که هستید خوشگل تر بشید، حتما ادامه ویدیو رو نگاه کنید. خب من موهامو از اینجا یه فرم کوچیک وا کردم، خیلی هم مرتب تا آخرم وا نکردم. این موها رو هم میدم این طرف و بعد از اینجا یه قسمت دوباره جدا میکنم، اینو به 3 قسمت تقسیم میکنم و بعد میبافمش. این میره زیر این میاد زیر این، دوباره همین کار تکرار میکنم که اولش سفت باشه. این زیر این زیر این، بعد از اینجا مو اضافه میکنم، دوباره زیر این، از عقب مو اضافه میکنم، موهاتون هم شونه کنید حتما که گره نشه. سعی سفت اینو بکشید که قشنگ سفت شه. این بافت رو مطمئنم که چند بار اگر انجامش بدید یه قشنگ دستتون میاد که چی کار باید بکنید. اولش یه سخت هست ولی بعداً دیگه عادت میکنید. این فقط موهای پشت رو بگیرید و اضافه بکنید. سرش رو با یه دونه دوباره از همکشای ریز میبندم و بعد به خاطر اینکه بافتم یه ذره زخمی‌تر بشه اینا رو کم کم مثلا بازشون میکنم. خب این یه مدل موی دیگه که همونجور که دیدید خیلی راحت من انجامش دادم. همینطور میتونید استفاده کنید، هم با روسری یا شال. اینطوری فکر کنم اینطوری دیگه مجاز باشه، نمیدونم البته. اینطوری میتونید سرتون کنید با شال. اونم از با روسری. یه مدل هم میتونید همینو اینجوری بیاریدش اینجا و تو من تهشو بیشتر میبافم. اینو بیارید اینجا اینطوری و اینجا سرتون رو سنجاق بزنید اینطوری. اینم از یه مدل دیگه که دوباره با اینم با روسری اینطوری میشه.
خب اینم از 2 تا مدل مو، یه دونه بافت یه وری و یه دونه بافت سبدی. امیدوارم که خوشتون اومده باشه از این 2 تا مدل موی راحت که هم با حجاب میتونید داشته باشید هم بدون حجاب. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.